این خانه‌ها نه بر زمین بلکه در گفتگو با زمین شکل می‌گیرند. هر بلوک در جایی می‌ایستد که درختان به او اجازه دادند و ستون‌ها با کمترین مداخله در بستر کاشته می‌شوند. این کنش آگاهانه نشانه نوعی اخلاق زیست محیطی است که در آن اختیار و تصمیم انسانی در خدمت منافع جمعی، شهر و طبیعت قرار می‌گیرد، نه در برابر آن. ساختمان‌ها در این بستر در فرایندی پویا و بی‌پایان از شدن به سر می‌برند. پوسته‌هایشان از مواد عالی، چوب، برگ و الیاف طبیعی شکل گرفته و در گذر زمان نفس می‌کشند. این طرح با نگاهی انتقادی به الگوهای رایج سکونت، تعریفی تازه از خانه و زندگی جمعی ارائه می‌دهد. پروژه در واکنش به ارزش‌گذاری‌های اقتصادی و کالایی بر آپارتمان‌ها شکل گرفته است، جایی که ارتفاع معیار ارزش تلقی می‌شود و تماس با زمین به امری فرودست بدل گشته است. در اینجا تمامی واحدها به گونه‌ای سازمان یافته‌اند که از موهبت منظره و آسمان به طور برابر برخوردار باشند و هر ساکن تجربه زیستن در سطوح مختلف از زمین تا بام را درون واحد خود داشته باشد. در نهایت این خانه‌ها نه ویلا هستند و نه آپارتمان، بلکه گونه‌ای دوریشند، حاصل پیوند آزادی و خلوت ویلا با تراکم و اشتراک زندگی شهری. گونه‌ای تازه از سکونت که در آن عدالت فضایی، همزیستی با طبیعت و حیات جمعی سه ضلع یک زیست متعادل را می‌سازند.